الان وقت ندارم جواب این سوالا رو بدم. باشه؟ بعدن حرف میزنیم. حالا که زن اولت دوست داشتنی شده، از زن دومی بیزار شدی؟ درس امتیازش بیار. فقط چند ماه مونده. باشه. شاهمیر، به کی و چه سوالی رو دوست نداری جواب بدی؟ داشتم با یه دوست حرف میزدم. حرف مهمی بود اما بیخیال. بریم تو. خیلی بدی شاهمیر. آخه تو تا کی میخوای به این رفتارات ادامه بدی؟ تو تا که میخوای حرفاتو ادامه بدی؟ تا وقتی زنده باشم. تا اون وقت. تا وقتی که زمان مرگم برسه. هر چند اون روز اگه میمردم این ماجرا تموم میشد. بی خود منو بردی بیمارستان. تو که ادعا میکنی وجدان داری، پس چرا همه چی ما ازم میگیری؟ من میرم داخل آزرا. جواب سوال منو بده. فرض کنیم که خدا به من یه بچه داد. به چه بهونه‌ای ولش میکنی؟ اگه اونم مثل من عشق خودشو واسطه قرار داد، بهش چی میگی؟ تو یه ذره هم امید نداری. فکر میکنی بدشانسی من هیچ وقت تبدیل به خوششانسی نمیشه. تو باور داری که من برای همیشه نازا هستم و بچه دار نمیشم. اما من به خدا اعتماد کامل دارم. نه، تو برنده نمیشی. اما این قول تو فراموش نکن شاهمیر. اگه من باردار شدم، باید اونو برای همیشه ول کنی. یادت باشه که خدا مهربونه. تو فقط دعا کن که اون روز زودتر بیاد. من دیگه میرم تو هم زود بیا. پیش خدا واسطه من شو. بهش بگو که آزرا رو بچه دار کن. این زن ناکامو کامیاب کن. بهم یه پسر ناز بده. به خدا بگو من میخوام مادر باشم، نه نامادری. خدایا دعاهامو قبول کن. لطفاً فقط یه بچه بهم بده. هیچی رو بیشتر از این نمیخوام. هیچ آرزویی ندارم. خدا جونم لطفاً بهم یه بچه بده. یا همه چیزو درست کن یا آغوشمو با بچه پر کن. خدایا من بچه میخوام.
فقط بچه میخوام. فقط بچه میخوام. خدایا بهم بچه بده. لطفا فقط یه بچه. تبریک میگم خانم. نتیجه آزمایشتون مثبته. شما مادر میشین. چی؟ دکتر مطمئنی؟ بله مطمئنم. واقعا نمیدونم چطوری باید از شما تشکر کنم. خیلی ممنون دکتر. به نظر من اول از همه این خبر خوش رو به شوهرتون بدین. خدایا تو چقدر مهربونی. تو زندگی معجزه کردی. تو به این بنده ناچیزت رحم کردی و صدامو شنیدی. خدایا قربون بزرگیت برم. تا وقتی زنده‌ام شکرگزارتم. خدایا شکرت. با حرفام نمیتونم شکرگزاری کنم. هر چقدر بگم بازم کمه. 7 ماه شده شاهمیر. دیگه نمیتونه بچه دار بشه. از اون زمانی که داده بودی 1 ماهش مونده. من که میگم بهش بگو بیا پیش من بمون. خواهش میکنم یکم درک کن مونا. اگه اون شاهمیر من دارم مادر میشم. شاهمیر گفته بودی اگه من باردار بشم دیگه ازدواج نمی کنی. اینو ببین نتیجه آزمایش. اینجا چه خبر؟ این بچه یکیه مونا؟ این بچه یکیه؟ جواب منو بده. این بچه یکیه؟ با کی ازدواج کرده؟ جواب بده. جواب منو بده. بچه یکیه؟ شاهمیر چی داره میگه شاهمیر؟ این بچه تو نیست. گفتی به هم مهلت میدی. ببین من 1 ماه قبل از موعد باردار شدم. امکان نداره. آزرا چی کار میکردم؟ بیماری تو که دیدم ناتوان شدم. نمیتونستم مرگ تو ببینم. میذاشتی بمیرم. چرا داری ذره ذره میکشی؟ همون بهتر که میذاشتی یه دفعه‌ای بمیرم که این اتفاق افتاد. همون موقع که شک کرده بودی از ازدواجم 1 سال میگذره. تو منو بازی دادی. منو بازی دادی شاهمیر. اینو ببین. نتیجه آزمایشمه. از چه کسایی که التماس دعا نخواستم. هر مسجد و امامزاده‌ای رفتم. چقدر دعا کردم و به همه گفتم برام دعا کنن که مادر بشم. اون وقت تو داشتی فریبم میدادی. هیچ وقت نمیبخشمت شاهمیر. هیچ وقت نمیبخشمت. تو منو بازی دادی. بازیم دادی. آزرا عاشق بنده تو بودم، اما اون دستمو ول کرد.
یه شوهر حنا خیلی پولدار به نظر میرسن. حالا معلومه که باید جایزه خوبی به حنا بدیم، وگرنه تا آخر عمر نمیتونه سرشو بالا بگیره. من که میگم طلای آزرا رو ازش بخوام. از آزرا؟ آره، مگه چه عیبی داره؟ حالا اون طلا میخواد چی کار؟ نه بچه مچه‌ای، ساده هم که هست. یه خورده با مهر و محبت باش رفتار کنی همه‌شو میاره میده. ببینید. اما شاهمیر؟ آخه شاهمیر الان چی کار به اون داره؟ اصلا به فکرشم نیست. چی شده آزرا؟ همه چی خوبه دخترم؟ مادر جون شاهمیر، مادر جون اون شاهمیر. وای شاهمیر، وای شاهمیر چی شده؟ مادر جون دیگه تموم شد، زندگیم خراب شد. مادر جون شاهمیر. آزرا حرف بزن بگو ببینم چی شده. مادر جون شاهمیر ازدواج کرده. اون با مونا ازدواج کرده. بشه، بیا بشه. من میدونستم اینجوری میشه. دیدی نتیجه رفت آمده تو باهاش؟ چقدر بهت گفتم دخترم نذار این دختره تو زندگیت سرک بکشه. زندگی تو ازت گرفت. من از کجا میدونستم اون زندگیمو ازم میگیره؟ مادر جون، شاهمیر پسر شماست، نه حرفتون رو قبول میکنه. بهش بگین مونا رو ول کنه. اون حرف شما رو زمین نمیندازه. لطفاً باهاش حرف بزن. دخترم تو کجا دیدیشون؟ تو که رفته بودی پیش دکتر، اونا رو کجا دیدی؟ مادر جون میدونین که رفته بودم پیش دکتر. آره. میدونین دکتر بهم چی گفت؟ خب دکتر گفت که من دارم مادر میشم. منم رفتم که این خبر رو به شاهمیر بدم، ولی وقتی رسیدم اونجا دیدم مونا و شاهمیر با همن. تو دفتر نشسته بودم. وقتی شکم مونا رو دیدم همه چیزو فهمیدم. مونا با پررویی بهم گفت ما خیلی وقت ازدواج کردیم. بهانه آورد که شاهمیر از ترس مردن من از اون بچه خواسته، ولی نمیدونست که خدای بزرگ به منم بچه میده. نمیدونست خدا بهانه‌شو خنثی میکنه. دخترم خدا با دادن این بچه دلیل زندگی تو بهت داده. بی خیال شو. اگه میخواد بره بذار بره. تو بهتره آماده ی زندگی جدید با بچه‌ت باشی عزیزم. زندگی جدید بدون شاهمیر؟ حالا مگه چی شده؟ مادر جون انگار یکی گلومو محکم گرفته. نفسم داره میگیره. نمیتونم نفس بکشم. مادر جون نمیتونم نفس بکشم. آروم باش دخترم. نمیتونم نفس بکشم. مادر جون نمیتونم نفس بکشم. حنا آب بیار. مامان منو تو این چیزا درگیر نکنی بهتره. برو آب بیار. آبت بیا. حالا خوب شو؟ درد سرش افتاد گردن ما. چقدر گفتیم با این مونا نگرد، اما اون وقت که خوب و خوش بود گوش نکرد. خانم حالا که هووش شده داره اذیت میشه. بس کن این چرت و پرتا رو. برو آب بیار. قوی باش دخترم. سلام مامان. علیک السلام. بیا بشین. میخوام یه چیزی بهت بگم. چی شده مامان؟ همه چی خوبه؟ توی خونه سکوت سنگینیه. بقیه کجا؟ آزرا خودشو تو اتاق حبس کرده. آزرا؟ داداشت دوباره ازدواج کرده.
شاهمیر؟ آره شاهمیر. مگه داداش دیگه هم داری؟ اونم با مونا. خائن عذاب در اومد. این دختره معصوم و ساده همش میرفت خونه اون. حالا جواب داداش خدا بیامرزم و چی بدم که بچهش تو این وضعیته. عروس ساده و معصوم من مثل گل میمونه. طفلک به همه کارای خونه میرسید. بدبخت این بلا که سرش اومده فهمیده داره مادر میشه. ای خدا چقدر سخت. شاهمیر الان توی اتاقشه؟ آره تو اتاقه، اما پیش مونا. بهش گفتم بیاد یکم مواظب زنش باشه. با این حالش اگه یه بلایی سر خودش بیاره ما باید چی کار کنیم؟ مامان تو هنوزم به فکر خودتی؟ چی کار کنم؟ نمیتونم ماتم بگیرم. مگه بچه کوچیکه؟ آره که از دستش شکلاتی به اسم مونا رو بگیرم و شکلاتی به نام آزرا بدم بهش. حالا تو تقدیر پسرم ازدواج دوم نوشته شده و خونه آباد هر 2 تا پسرام تو هوا معلقه. شاهمیر چطور ممکنه جای آزرا رو به یکی دیگه بده؟ همه چی ممکنه پسرم، همه چی. وقتی بدبختی بیاد همه چی ممکنه. حتی خورشید از مغرب طلوع میکنه. خورشید از مغرب طلوع کرده مامان. بیا دخترم این دمنوشو بخور که شفاست. ایشالله ناراحتیات تموم بشه، قلبت هم نرم بشه. این مشکلات بین تو و شوهرت هم تموم میشه. بذار حالا به درس بچه برسم. نه اول اینو بخور بعد درس بده. این خیلی مهمه. زود باش. میگم مامان یه کاری کن. هرچی شربت دعا خونده داری یک جا بیارشون که من بخورم تموم شه بره. آخه دخترم یه دفعه شوهرتو ول کنی خطرناکه. میره یکی دیگر رو پیدا میکنه ها. پیدا کنه. حالا میبینیم تو اون دیوونه خونه چقدر دووم میاره. از بزرگ گرفته تا کوچیک بهم قور میزنن. با کی اول بجنگم؟ چه نیازی به جنگیدنه؟ بهش محبت کن. محبت؟ از چه محبتی حرف میزنین؟ اونجا حتی محبت شوهرم فقط محدود به اتاقه. بیرون که میره همونم تموم میشه. ول کن. به حرف من گوش کن. بهش زنگ بزن باهاش برو. بعد یواش یواش راضیش کن خونتون رو جدا کنی. داری با این چیزا پولاتو دور میریزی مادر من. این دعاها رو من هیچ اثری نداره. ببین مسکان، اون با اینکه مرد بود غرورشو گذاشت کنار و اومد دنبالت. باشه خوبه، مرد باشه، احترام بذاره، خونه بده، عشق بده، ولی منو مثل گوشت قربونی جلوی مامان خواهراش نندازه. اون نمیتونه خانواده‌شو ول کنه. مامان این حرفمو با دقت گوش کن. نمیتونم تو اون خونه سر کنم. اون بره مامان و خواهراشو خوشحال کنه. اگه خوشحالی اونا تو تحقیر کردن منه، پس من به این راحتی این فرصت رو بهشون نمیدم. همون بهتر که طلاقم بده. اما عزت نفس من برام مهمتر از همه چیزه. سلام مامان. لازم نکرده اینجا بشینی. برو پیش اونی که با زندگیش بازی کردی. انقدر گریه کرده که بنده خدا هلاک شده. میدونم. اما ببینین، واسه حرفی که میخوام بزنم و کاری که میخوام بکنم به سختی شجاعتم رو جمع کردم. اگه شما از اینجور حرفا بزنید کارم رو سخت میکنید. خوب گوش کن شاهمیر، حواستو جمع کن.
مونا تو این خونه هیچ جایی نداره، اینو یادت باشه. اگه مرد دیگه ای بود به پاش میافتاد و راضیش میکرد، اما تو هم با دوستش ازدواج کردی هم با خیال راحت نشستی. مامان حالا که این اتفاق افتاده، حالا هرچی هست الان زنمه، مادر بچمه و تو این وضعیت نمیتونی نادیدش بگیری، چون اگه اونو ندید بگیری یعنی بچه‌مو ندید میگیری و من بی‌انصافی رو تحمل نمی‌کنم. هی آقا، آزرا هم داره ازت بچه دار میشه، میدونی؟ میدونم، اما اینم میدونم که نمیذاری آزرا و بچهش اذیت بشن. واسه همین نگرانی من واسه اون بچه‌ایه که تو شکم موناست. مونا زن دوم منه و تو این ازدواج دوم بیشترین ضرر به بچه میرسه. تو دوباره ازدواج کردی؟ بله، ازدواج کردم. اگه دلتون بخواد شما هم میتونید. خدا رو شکر دل من مثل دل تو هرز نمیپره. پس خوبه. اگه نمیخواید عالیه و لطفا منو بازجویی نکنید، من الان تو وضع جواب دادن نیستم. اما یکی باید ازت بپرسه چرا این کارو با آزرا کردی؟ بس کنید دیگه. چرا بحث میکنید؟ عروسی خواهرتون نزدیکه. و تو شاهمیر، دارم بهت میگم مونا رو به هیچ عنوان حق نداری تو عروسی حنا بیاری. اما من فکر میکردم که فرصت خوبیه، همه میفهمن و با همه آشنا میشه. تو چت شده؟ عروسی دختر منه، خواهر تو. خانواده شوهرش چی میگن؟ زن این آقا که روز خواستگاری بار و بندیلش رو جمع کرد و پیش خواستگارا از خونه رفت. دومی هم که زن دوم گرفته. آره، یکیشون زن نداره، اون یکی هم که دوتا تو بغل گرفته. پیش مردم چرویی واسه من میمونه؟ میگن تو این خونه به عروسا سخت میگذره، هوو سرشون آوردن، به خواهراتون هر روز تیکه میندازن. شماها خیلی خودخواهید. یه خبر از اونی که اونجاست بگیرید ببینید زنده است یا مرده. من چه خبری بگیرم؟ زن اینه، بگو این خبر بگیره. ببینیم واسه گفتن این حرفا خیلی شهامت به خرج دادم و اومدم. شجاعت رفتن پیش آزرا رو ندارم. خیلی خوب، بی خیال، من میرم. شامیر گوش کن، میگم گوش کن. شاهمیر اومده بود؟ شاهمیر نبود، من بودم. ولی من صدای شاهمیر رو شنیدم، اینجا بود. بیا، اینم عروسی خواهرت. چه فاصله عمیقی بینشون افتاده. من که باور نمی کنم اون شاهمیر عاشق اینقدر عوض شده. من که هنوزم قصه عشقشون یادمه. شاه نواز، سلام علیکم. علیک السلام. مونا کیه؟ شاهمیر.
بیا بیرون، میخوام باهات حرف بزنم. به خاطر حرف زدن با منم باید فکر کنی؟ نه داداش، حتما حرف میزنیم. بیا داخل، بیا لطفا. بفرمایین داخل. براتون چای بیارم یا شربت؟ ممنون، الان وقت پذیرایی نیست. تو برو یه چایی یه چیز خوردنی هم بیار. باشه بفرمایین. تو که یه دنیای دیگه واسه خودت ساختی. انگار بیرون از این خونه هیچ تعلق خاطری نداری. داداش اینطوری نیست. اتفاقایی که این روز افتاده خیلی منو ناراحت کرده. واسه همین توی خونه همه اعضا تو غم و شادیاشون با هم شریکن. غم اون خونه رو باید با آزرا تقسیم کنی، نه اینکه سهم خودت هم رو شونه های نعیف اون دختر بذاری و یه دنیای جداگونه بسازی. تو خوب میدونی که اون بهت نیاز داره. میدونم داداش، ولی شما هم باید اینو درک کنید که من اشتباهی نکردم. یعنی چی؟ باید اینم بهت ثابت کنیم که چقدر اشتباه کردی؟ داداش آدم واسه این ازدواج میکنه که زندگی آسون بشه و تو این رابطه مهمترین چیز آرامشه و شما میدونین که تو رابطه من و آزرا آرامش خیلی وقت گم شده. از کدوم آرامش حرف میزنی؟ ما کوریم؟ نمیفهمیم که چقدر دور اطراف همه میچرخه؟ دنیا رو سرش خراب شده، اون داره مادر بچت میشه. شاهمیر اون به تو خیلی نیاز داره. حالا بیا با من بریم. داداش من الان نمیتونم بیام، اما زود میام، قول میدم. تو باید با من بیای وگرنه اون میمیره. داداش دارم میگم که میام. بیا با من بریم. نه، من نمیذارم شاهمیر رو ببری. کجا میبریش؟ من با تو حرفی ندارم. من نمیخوام با شما حرف بزنم، ولی شاهمیرم جایی نمیره. شاهمیر، خودت خوب میدونی که به آسونی عصبانی نمیشم، اما اگه بشم کسی جلو دارم نیست. وقتی بهت میگم بیا پس بیا. با من بیا. فردا خودم میفرستمش. من به همدردی تو نیاز ندارم. تو بین این و آزرا میتونی بیای، اما بین من و داداشم هرگز اجازه نداری. بیا بریم شاهمیر. داداش میام. زود بر بگرد. بهم اعتماد کن. من بهت اعتماد دارم، اما آزرا نمیذاره برگردی. من که گفتم زود میام. افسوس. یه زمانی اگه نمیدیدمت دلم میخواست بمیرم آزرا. فقط میخواستم تو رو ببینم. پس الان چرا این عشق به بیزاری تبدیل شده؟ چرا؟ از نگاه دوری میکنم. اگه بهت نگاه کنم اذیت میشم. چقدر حواسم بود که نکنه یه روزی از طرفم اذیت بشی، اما چیکار کنم؟
اگه لمست کنم شاید بری. عشق تو برای من مثل یه رویا شده. چشمامو میبندم وگرنه بازم از پیشم میری. من اینجام عذرا، واقعیم. اما حقیقت اینه که خیلی متاسفم از مرگ بی موقع عشقمون عذرا. اگه مونا رو ول کنی دوباره زنده میشه. شاهمیر چرا ساکتی؟ بیا و امتحانش کن، همه چی خوب میشه. ممکن نیست عذرا. با گرفتن دستم چیزی حس نمی کنی؟ عذرا، ازدواج دوم من واسه این غلطه که اشتباهو من کردم، ولی تاوانش تو میدی. شاهمیر چی داری میگی؟ من دارم مادر بچه‌مون میشم. حداقل یه تبریک الکی که میتونی بهم بگی. چرا خوشحال نیستی شاهمیر؟ این بچه خودمونه، بچه ما. من خوشحالم عذرا، تو بارداری، من چرا خوشحال نباشم؟ تو داری پدر میشی، از این موضوع خوشحال نیستی؟ اگه بخوای بین من و اون یکی رو انتخاب کنی، کیو انتخاب میکنی؟ عذرا، جواب این سوال خیلی سخته، خیلی سخته. به سرم قسم بخور و بگو. عذرا، من درکت نمی کنم تو چت شده. من هر وقت میام اینجا تلاش میکنم اذیت نشیم، اما تو چرا نمیخوای بفهمی؟ تو چرا نمیفهمی؟ تو فکر کن مونا اصلا تو زندگیت نیومده. فکر کن مونا هیچ وقت نبوده. اصلا فکر کن مونا مرده. لطفاً خودتو کنترل کن. من شاهمیر لطفاً اصلا چیزی نگو که با شنیدنش بمیرم. شاهمیر تو چشمام نگاه کن. تو دلت برام نمیسوزه؟ نکنه فکر میکنی من گاهی بهت بیوفایی کردم؟ چرا این کارو با هم میکنی؟ مگه چی کار کردم؟ تاوان کدوم اشتباهمو میدم؟ عذرا، نمیتونم ولش کنم. اون بارداره و من چی میشم؟ شاهمیر، تو بچه میخوای نه؟ دلت میخواد پسردار بشی. من همه اون خوشی‌ها رو بهت میدم. من با خدا لج کردم و بچه خواستم، حالم لج میکنم و پسر میخوام. و اون مونا، بچه مونا دختر میشه. تو دختر دوست نداری نه؟ اون دختردار میشه و ما پسردار. عذرا، شاهمیر پیش من میمونی، پیشم میمونی مگه نه؟ من همیشه پیشتم عذرا. خوبه، پس همین الان اونو ولش کن. همه چی مثل اولش میشه، هیچی عوض نمیشه. من، تو و پسرمون ما واسه همیشه خوشحال میمونیم، همیشه. عذرا،
مونا هم داره پسر به دنیا میاره.